سلام، خوش اومدید به این ویدیو. تو این ویدیو می‌خوایم بریم سراغ این که یک افکت شیشه‌ای درست بکنیم یا اینکه شیپمون رو تبدیل بکنیم به شیشه. خب برای این کار من یک بک‌گراند اینجا دارم. بک‌گراندم رو ازش یک کپی میگیرم. کپی اون رو تبدیل میکنم به یک اسمارت آبجکت و از قسمت فیلتر بلر گاشن بلر رو انتخاب میکنم. اینجا بلر رو به دلخواه خودتون میتونید تغییر بدید. هرچی بیشتر بشه مات‌تر میشه شیشتون و هرچی کمتر شیشه شفافتری داره. من بلر رو روی 50 قرار میدم، اوکی رو میزنم و از این قسمت اون شیپی که میخوام رو میکشم. یک مقدار داخل شیپم تغییراتی ایجاد میکنم، مثل اینکه از گوشه هاش رو گردتر میکنم و رو تایید میکنم. شیپ رو بین دو لایه قرار میدم و لایه بالایی رو با نگه داشتن آلت به لایه پایینی وصل میکنم. دوبار کلیک میکنم روی لایه شیپم و پنجره لایر ساید باز میشه. از قسمت استرایک سایزش رو روی 10 پیکسل قرار میدم، اپاسیتیش رو روی 30 و رنگ اون رو روی سفید قرار میدم. از قسمت کالر اولی اپاسیتی رو بین 5 تا 10 قرار میدم و رنگش رو هم روی سفید و از قسمت گرادینت یک گرادینت بیسیک انتخاب میکنم، بیسیک به ترانسپرنت و رنگ اون رو روی سفید قرار میدم و رنگ انتهای اون رو هم به سفید تغییر میدم. زاویه اون رو روی هر چقدر دوست دارید میتونید تغییر بدین. اوپاسیتی این رو هم بین 5 تا 10 میتونید قرار بدین. از قسمت دراپ شادو یک سایه بهش اضافه میکنم. اوپاسیتیش رو روی 50 قرار میدم، دیستنسش رو روی 5 و سایز اون رو روی 250. اوکی رو میزنم برای اینکه یک مقدار جلوه بهتری بگیره. من اینجا دوتا اکس دارم که به اون اضافه میکنم. خیلی خوشحال میشم که به کانال ما سابسکرایب بکنید تا یک ویدیوی دیگه. خدا نگهدار.